پای بدرالدین سفرعلیف ساکن شهر حصار به اداره پلیس کشیده شده است. او را به تشکیل سفری بی اجازه زائران تاجیک به حج گمانزد می‌دانند. خودش میگوید واقعا بیش از 2 سال در شهر مکه در عربستان سعودی بود و در همکاری با یک شرکت ازبکستانی حاجیان کمتوان و پیرانسال را با عربه میگرداند، اما کسی را از تاجیکستان تا آنجا نبرد. بدرالدین را 14 مارس امسال هنگام بازگشت از عربستان سعودی در سرحد تاجیکستان و ازبکستان دستگیر و در شعبه کارهای داخلی ناحیه فردوسی دوشنبه بازپرسی کردند. حالا در آزادی است ولی تحقیق قضیهش ادامه دارد. شما صاحبکاری غیر قانونی. گفتیم چه صاحبکاری کردیم؟ گفت که شما شهروندای تاجیکستان عربستان میبره و زیارت میبره. ما یگان کسا نبردم. بردم خانواده خدمه بردم. یگان کس در اوجا زنگ میزنه ما را میگه که شرایط چه خیلی ما گپ میزنیم که شرایط سازه یا که کدام مهمانخانه کجا در نزدیکه ما گپ میزنیم که فلان شرکت کتی مهمانخانهش من نمیخه نزدیکه خوراکاش نشان میتیم یا که جاش نشان میتیم خب اون میبیا ما در چی میتیه یا خیلیش نمیتیه خب اختیاری بیا داره ما یگان کس با یگان کس ما یگان سون پولم نگرفته گفت که نه نسبت یک حاجی بیانات دادگی که 150 نفر تو بردگی. بدرالدین سفرعلیف این دلیل مقامات را بی اساس دانسته ادعا دارد که ماموران انتظامی گویا زیر فشار از یک شناسش با نام دلشاد جوریف بیانات گرفتند و حالا آن را بر ضد او استفاده می‌کنند. بعد رمضان حج رفتیم یا جایی می‌کردیم اومدیم یا هفته گذشته همین قطعه بوده رمضان اومدیم یا هفته گشتیم فرار کردم پیش امنیتی ریسپوبلیکا اومدیم اونجا دور آوردم گفتن که پرسیدن که خیلی که حج چند بار رفتی گفتم یک بار که یک شپلاق زد ما خیلی بدرالدین ده بعد دیگه کلام کردم و خیلی گفتم خیلی 3 بار رفتم گفتم اصلا ما یک بار رفتیم. نگرانی از راه فشار یا مجبوری گرفتن بیانات شاهدان و گمانزدها در تاجیکستان باری اول نیست که رسانه‌ای می شود. دلشاد جوریف میگوید حالا در عریضه به دادستانی کل نوشته است که زیر فشار در بیانات امضا گذاشته بود و باید این مسئله تحقیق کرده شود. یک مفتش شعبه کارهای داخلی در ناحیه فردوسی با شرط فاش نشدن نامش روز 27 مارس در صحبت با رادیو آزادی آغاز پرونده را نسبت به بدرالدین سفرعلیف تصدیق کرد و تنها همین را گفت که برای گمانبر کردن او مواد کافی دارد. و افزود برای شرح بیشتری موضوع به دادستانی و وزارت کارهای داخلی نامه رسمی فرستید.